این تنظیماتی که بهت میگم لازمه رو گوشی تغییر بدی. البته دل بخواهیه، ولی روی روند گوشی تاثیر میذاره و بهینه‌ش میکنه. سلام دوستان، خوش اومدید به کانال یوتیوبمون. من حسین رحیمی هستم. قبل اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو یادتون نره کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو فعال بکنید و ویدیو رو لایک کنید. برو که بریم. فقط قبل اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو من یه عذرخواهی بکنم بابت صدام، چون من یه چند روزی مریض بودم و روی صدام تاثیر گذاشته. بی معطلی میریم جلو. خب اولین چیزی که میتونید تغییر بدین تو قسمت جنرال هستش، تو تنظیمات کیبورد. معمولا گوشی رو وقتی تازه میخرید این تنظیمات به صورت پیش‌فرض فعاله و خب بعضیاش یک مقداری رو مخه. مثلا موقعی که دارید تایپ میکنید میاد خودش کلمه ها رو واسهتون اصلاح میکنه، کلمه رو عوض میکنه و خب این باعث میشه که یه مقداری تو تایپتون سرعتتون بیاد پایین. چیزایی که میتونید حالا گزینش رو غیر فعال بکنید، یکی اتو کارکشن هست، یکم اسمارت پانکچویشن هستش و کاراکتر پریویو و شورت کات. این 4 تا گزینه رو میتونید غیر فعالش بکنید. تنظیمات بعدی برمیگرده به اکسسیبیلیتی. رو iOS 14 یک گزینه فعال شد به اسم بک‌اپ که خب خیلی کاربردیه و خیلی ازش آگاه نیستن. تو اکسسیبیلیتی تو قسمت تاچ این پایین نوشته بک‌اپ، به طوری که شما تو دابل تپ یا تریپل تپ میتونید یک سری دستور رو بهش بدین. مثلا تو دابل تپ میتونید بر فرض مثال اسکرین شات رو فعال بکنید که وقتی به پشت گوشیتون 2 تا ضربه میزنید از صفحه گوشی اسکرین شات بگیره. البته لازم به ذکره که این از آیفون 8 به بعد فعال میشه. مورد بعدی برمیگرده به تنظیمات فیس آیدی و پسکد. شما وقتی میرید داخلش اینجا ترن پسکد آن داره که بتونید روش پسورد بذارید. حالا شما اینجا یک گزینه دارید به اسم پسکد آپشن، روش که بزنید میتونید اون رمزتون به صورت 4 رقمی باشه، به صورت 6 رقمی باشه، به صورت کاستوم باشه که شما مثلا یه عدد بیش از 6 رقمی رو وارد کنید، یا حتی میتونید حروف هم وارد بکنید که میشه گزینه آخر. ما میذاریم رو 4 رقمی، اینجا یه رمز به گوشی میدیم. رمز رو که بهش دادیم اینجا یک سری گزینه ها برامون فعال میشه که الان بهتون نشون میدم. این آخر ما میتونیم دسترسی بدیم که وقتی گوشی قفله به چه چیزهایی دسترسی داشته باشیم. میتونیم بیایم مثلا کنترل سنتر رو ببندیم، لاک اسکرین رو ببندیم، لاک اسکرین ویجتس، میتونیم ریپلای ویت مسیج رو ببندیم. من الان اگه دستگاه رو قفل بکنم خب از این حالت میاد بیرون. شما وقتی گوشیتون قفل باشه ریپلای ویت مسیج دیگه کسی نمیتونه بیاد روی مسیجتون نگه داره و بخواد ریپلای بزنه و از لحاظ امنیت خیلی بهتون کمک میکنه. و اما این آخر یه گزینه داریم به اسم ایریز دیتا. این واسه زمانیه که اگر کسی اومد از گوشیتون حالا بخواد استفاده بکنه رمز رو بزنه، اگر 10 بار رمز گوشیتون رو اشتباه بزنه گوشی خود به خود اطلاعات رو پاک میکنه واسه امنیت اطلاعاتتون و محفوظ نگه داره. البته فقط اطلاعاتی که داخل آیکلودتونه نگهداری میشه که وابسته به اپل ایدی اطلاعات داخل گوشی پاک میشه. مورد بعدی برمیگرده به تنظیمات پرایوسی و سکیوریتی دستگاهتون که خب اینجا ما خیلی گزینه ها رو داریم. از لوکیشن شروع میکنیم. شما وقتی به داخل لوکیشن اینجا توی سیستم سرویس یک سری گزینه ها رو واسهتون میاره که خب اگر خاموشش کنید بهتره. هم روی باتریتون تاثیر میذاره که خب نیاد هی بخواد تحلیل بکنه لوکیشنتون رو و بفرسته واسه اپل، هم یک سری داده رو محفوظ نگه میداره. اینجا مثلا ما یه گزینه داریم به اسم Find My iPhone، میتونید اینو خاموشش بکنید. گزینه بعدی که هستش گزینه آیفون آنالیتیکس، اینو وقتی خاموش بکنید دیگه نمیاد یک سری ترکینگ ها رو واسه اپل بفرسته و روی باتری گوشیتون هم تأثیر میذاره. گزینه بعدی که شما میتونید خاموشش بکنید این پایین که بیاید تو قسمت Analytics and Improvements، شیر آیفون آنالیتیکس رو بهتر خاموش بکنید که کارهایی که دارید با گوشی انجام میدید تک تک اون حالا کاری که با گوشیتون انجام میدید و میاد واسه اپل میفرسته که اونا بیان حالا تحلیل بکنن و بهبود ببخشن
و حتی ممکنه خود یک سری چیزهای خصوصی رو در بر بگیره که بهتر خاموشش بکنید. و اپل ادورتایزینگ، اینجا الان گزینه فعلا فعال نداریم. معمولا زمانی که شما اپل ادیتون رو ست میکنید واسهتون اون گزینه رو میاره که خب باید خاموشش بکنید، که زمانی که شما دارید حالا داخل اپ استور میگردین هی واسهتون تبلیغ نیاره. و اما مورد آخر برمیگرده به تنظیمات اپ استورتون. شما داخل اپ استور که میای یک تعداد گزینه‌ای میبینید اینجا که بهتر خاموشش بکنید. اپ آپدیت، این اپ کانتنت، اتوماتیک دانلودتون رو حتما خاموش نگه دارید و این اپ ریتینگ اند ریویو، شما اینو حتما خاموش کنید. موقعی که داخل اپلیکیشن حالا هستین دارین ازش استفاده میکنید گاهی اوقات میاد ازتون میپرسه که از این اپ راضی هستی، بهش امتیاز بدی و خب همین ممکنه رو مختون باشه. این گزینه‌ای که من اینجا خاموش کردم رو بهتر خاموش بکنید. اپ آپدیت نیاد خودش به صورت اتوماتیک دانلود بکنه. اینترنتتون خب گاهی اوقات میخواین شما اون اپلیکیشن رو در اون لحظه آپدیت نکنید، خب بهتر این گزینه رو خاموش نگه. و خب به صورت کلی این تنظیماتیه که شما لازمه تغییرش بدید هرچند که دل بخواهیه، ولی خب بهتره که تغییر بدین که رو روند باتری و حالا حفظ حریم خصوصیتون تاثیر داشته باشه. خب رسیدیم به پایان این ویدیو. امیدوارم ویدیو واسهتون مفید بوده باشه. کل این تنظیماتی که بهتون گفتم رو روند باتری و چیزای دیگه‌ای که گفتم در قبلتر تأثیر میذاره. بفرستید واسه دوستاتون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.